آقا جان از توهین دایی جان به قدری خشمگین بود که مدام پی فرصت تلافی میگشت. شبی که دایی جان ناپلون از ترس دزد زیر تخت قایم شد، آقا جان این فرصت رو به دست آورد. تصمیم گرفت مهمانی مفصلی بده و با دعوت کردن دزد به مهمانی رجزخانی های دایی جان رو ریشخند کنه. دایی جان که حیثیت خودش رو در خطر میدید، در گوشی دیگر باغ مجلس روزه برپا کرد و مهمانی به هم خورد. آقا جان با نقشه قبلی سرزده به مجلس روزه رفت، ولی دایی جان که به نیت او پی برده بود، یک بار دیگر به سختی از آقا جان زهر چشم گرفت. ممنون، خیلی ممنون قاسم. بله، اون چراغم داره خاموش میشه. چش راستی خواهر، دوست علی چرا امشب نیومده بود روزه؟ چه میدونم والا، راستی چرا؟ از این ساعتنه هم نیومده بود روزه، سبود جای دیگه رفته. خدا کنه خیر باشه. به نادم برسیم، نجات آفدیم. انگار صدای دوست علی خانه. خودشه. آی دوست علی خان، شده؟ آی دوست علی خان، ما آمدیم. آمدیم، نه ترسی. چی شده؟ برو آقای بزرگ، به دادم برسیم. قاسم، نه مردمون. چشم، چشم. مردمون میام، زود باش. به جم قاسم. آمد. چی شده؟ چیه دوست علی خان؟ چیه بابا جان؟ آی دوست علی خان. چی شده؟ دستتان آمدید به من. چی شدی؟ دوست علی، آخه تو چرا از پشتمون میایی؟ یواش، یواش، مواظبش باشین بابا. دستت بده من. دستت بده من دوست علی. یواش باش، یواش، یواش. یواش جان. خدا مرگم بده، لختی. آ چرا؟ دوست علی، دوست علی. دوست علی. این چشه؟ آقا پنداری مار یه جایش زدی. باز مدخلت بگی قاسم، میداری ببینم چی شده. دوست علی چشه؟ آب بزنی به صورتش. آبو تلا گردوندم ترسش بریزه. بری دوست علی، بری دوست علی، بری بریدم. بری کی برید؟ میخواست بباره. کی میخواست بباره؟ کی؟ چی شده بری؟ بیچاره دوست علی خان قش کرده. دوست علی، ای برید، برید، برید. چی رو برید؟ چی رو برید؟ عزیز، عزیز، چی رو میخواد ببره؟ اون افریته. چی رو ببره؟
مومنت مومنت ببینم ببینم خانم از سلطنه میخواسته خدای نکرده. آره میخواست بباره اگه دیر جنبیده بودم بریده بود اگه میبرید که خودشو به خاک سیاه مینشون چی بر سر شاخ بن میبرید خداوند بستان نظر کرده دی دوست داری جنس حرف بزن چی رو میخواست بباره خودم دیدم به کار آشپزخونه رو آورده بود تو رخت خواب اصلا گرفت که بباره ای بره بیا یه نگاهی بکنم شاید راستوسی بریده باشه داداش مومنت شما مومنت مگه نمیبینی باز قش کرده آقا تشریف بیارین جلو این بدبخت باز قش کرده یه نگاهی بکنم باید که راستوسی بریده باشه قاشه بله آقا باری یه نگاه بکن ببین راستوسی بریده یا نه چشم خانم ها و بچه ها اون طرف یه کاری کنیم موش بیاد قصاب قاسم برید والا آقا دروغ چرا تا قبر آه مثل این که تو بچگی بریده آقا اگه از ما میپرسین هیچ کم و کرسی هم نداره چه دوره و زمونه ای شده ما هزار بار تو جنگا با تفنگ سرنیزه شمشیر شرپنل روبرو شدیم هرگز ترس به دلمون راه پیدا نکنیم ماشاءالله آقا دل شیر دارن آقا جنگ به وی رحمتی به خاطرتان هست اون جا محمد ساتور به دست چجور از روی از پرید رو شما حالا اینا از دیدن کارد آشپزخونه داد و بیداد را میندازن و قش مش خاسم بیا کمک کن بیا بله آقای سرهنگ بله تازه چیزیش هم نبریدن اگه بریده بودن چه میکرد بله حالا ببننش پایین بلکه حالش بهتر بشه یواش مواجه آه مواجه باش آقای دوست علی خان برید چرا چرن میگی دوست علی مگه از این سلطنه دیوونه شده تو خیالاتی شدی به دادم برسی مرد حسابی آروی ما رو بردی اولش هم یه فصل هوای مفصل با هم کرد روزم نایمد بعد رفت تو آشپزخونه تیزش کرد آخ یه نفر از فامیل شما بهش رسونده که من با یه زن جوان رابطه دارم چی گفت دوست علی؟ یه نفر از فامیل ما؟ مردشور اینجور فامیل ببرن همه قاتلن اگه دیر جنبیده بودم از ته بریده بود ساکت باش دوست علی فهمیدم میدونم کار کدوم آدم خبیثیه اون مرد میخواد به ناموس خانواده ما لطمه بزنه علیه ناموس خانواده ما توطئه کرده من پدرشو میسوزونم ناموس خانواده من دیگه شوخی بردار نیست این مرد میدونه که نقطه ضعف من دوست علیه میدونه که من دوست علی رو از بچگی بزرگ کردم مثل بچه خودم میمونه خودش قوم و خیش منه زنش قوم و خیش منه اینا هم حوصله دارن ها باز اینا میخوان به جون هم بیفتن فرخ لقا خانم دلم میخواد بمیرم و از این زندگی راحت بشم من آرزو داشتم وقتی بچه ها بزرگ شدن وقتی سعید 20 سالش شد درسش رو تموم کرد لیلی رو واسه سعید عقد کنم همش کار اونه میخواد همه رو بندازه به جونه هم شکی نیست که اون مرد خبیث به عزیز سلطنه گفته استراتژی ناپلئون رو که تو بازی تخته از خودم شنیده حالا به خودم میزنه ناپلئون میگوید همیشه در جنگ ها باید به ضعیف ترین نقطه دشمن حمله کرد
حالا اونم به ناموس من حمله کرده. پدر تو میسوزونم. شاید کار اون نباشه. در قضاوت عجله بفرمایید. اول تحقیق بعد حکم. آقای دوستعلی خان، خواهش میکنم با کمال دقت و صداقت به سوالات من جواب بدین. حالا چه وقت استنتاقه خان داداش؟ این کارو بذاریم برای فردا. آخه مگه نمیبینه این بدبخت قش کرده، نای حرف زدن نداره، نصف شبه. بهترین موقع برای استنتاق و تحقیق لحظات بعد از وقوع جرمه. تا فردا عوامل حصول یقین پراکنده میشه. بله آقا، تا فردا کی مرده کی زنده. ما یه همشهری داشتیم، شب زنده بودا، فردا صبحش مرد. بس خواستم. آقای سرهنگ بفرمید بشینید تا جلسه رو شروع کنیم. لا لا الا الله. دوست علی، به شکرانه توجهی که من همیشه نسبت به تو داشتم، از تو میخوام که با دقت به سوالات شمس علی میرزا جواب بدی. امشب باید حقیقت کشف بشه. همونطور که برای من روشنه، باید برای همه روشن بشه که چه کسی به تو تهمت زده، چه کسی به عزیز سلطنه گفته که تو با یک زن رابطه داری. ما الان در حساس ترین لحظه های تاریخ زندگی خانوادگی خودمون هستیم. ما در مرز سقوط هستیم. ناموس خانوادگی ما در معرض خطره. مخصوصا باید خواهرم بفهمه که با چه جور مردی داره زندگی میکنه. پیش از استنتاق اجازه بفرمایید حضرت والا، خانم ها و بچه ها همه برن به خونه هاشون. لیلی منزل. سعید منزل، فقط خواهرم میمونه، اون باید بمونه تا بین شوهرش و خانوادش یکی رو انتخاب بکنه. خان داداش. ساکت. خانم فرخلقا بفرمایید. من دیگه چرا؟ خانم جون جای شما اینجا نیست. چطور جای خواهر شما هست، جای من نیست؟ خواهر من تو این مسئله زینفعه. ببینم، عزیز سلطنه میخواسته یه جایی بدن دوست علی خانو ببره، اون وقت خواهر شما زینفه. بله مومنت، همه خانوم ها زینفن. این واقع دردم که بارو بیمزه. چده بوری منزل. امان از زخم زبون بعضی از این زنها. استدعا میکنم بفرمایید حضرت والا. آقای دوستعلی خان، هویت خود را ببخشید. منظورم اینه که شرح جزئیات واقعه رو بیان کنین. چه جزئیاتی؟ داشت میبرید دیگه. آقا دقیقاً بگین این واقعه کی اتفاق افتاد. همین امشب دیگه. آقای دوستعلی خان، منظورم اینه که دقیقاً چه ساعتی اتفاق افتاد. فلم کنین بابا، دست از سرم وردارین. من چه میدونم آقا، گرفته بود که ببره دیگه. آقای عزیز، شما مورد سوء قصد قرار گرفتین. چه عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند. ساکت. متهم قصد داشته یک عضو شریف بدن شما رو قطع کنه، اون وقت شما ساعتش رو نمیدونی؟ مومن مومن خان داداش، دوستعلی خان که به عضو شریف ساعت نبسته بوده. مومن تو منو مسخره میکنی. حالا دیگه منو مسخره میکنی. الان میام بهش میگم تو بیاد حالیت کنه. فرخ خانم چرا همچینی کرد؟
مگه چیزی به اون نگفته بودم؟ یعنی چه؟ آخه شریف فامیلی دومادشه. ساکت ساکت ناصف خفه شو. خیلی خوب، پس بنده با اجازه آقایون از این مجلس شادی و سرور مرخص میشم. ادا میکنم، بفرمایید حضرت والا. خواهش میکنم بفرمایید. زن بددهنیه، خوب شد گذاشت رفت. شما خواهش میکنم ادامه بدید. داداش ساکت، قاسم آقای دوست علی خان، بفرمایید به سؤال دوم بنده جواب بدید. کارد از نوع چاقو بود یا گزلیک؟ کارد آشپزخونه بود. وای، کاردو با کدوم دستش گرفته بود؟ والا آقا دروغ چرا؟ تا آنجا که خاطر ما میاد قصاب موقع بریدن کارد با دست راستشان میگه. بذارید خودش جواب بده آقا. ظاهرن کار در دست راستش بوده. دست چپش چی بود؟ مومن لابا دست چپش بوده. داداش خانده داشت، من میرم خونه. هر چیزی یه حد دیده. عرض کردم شما تشریف داشته باشید. بله خانم، بفرمید تا قضایی ها روشن بشه. بفرمید خانده داشت، بفرمید. آقای دوست علی خان دقت کنید، این سوال خیلی اهمیت داره. شما در موقع سوء قصد ناچارم جلسه رو سری اعلام کنم. یعنی چه حضرت والا، ما غریبه نیستیم؟ خانم اگه گفتین راجبه چی صحبت میکنم؟ همشیره از همشیره خواهش میکنم یه دقیقه اون طرف تشریف داشته باشه. خواهر خواهش میکنم یه دقیقه اون طرف باشین، بعد برگردیم. خانده داش من میرم منزل. خواهر عرض کردم یک دقیقه اینجا تشریف داشته باشین. عجب فضیه. آقای دوست علی خان، شما امشب با خانم علی سلطنه تو رخت خواب. ولم کنین آقا، با اون پیرزن آکله مگه شما ریخت زن منو ندیدین؟ یارت میبردم این سوال راجب سان فرانسیسکو بود. هر چیزی یه حدی داره شازده. بازم شما باید اینجا باشید. این حرکات بچگونه از شماها قبیحه. حضرت والا، مسئله اصولاً چیز دیگه‌ایه. من میخوام شما از این آدم اقرار بگیرین که قضیه رابطه داشتنشو با یه زن جوون کی به زنش گفته؟ شما دارین چیزای عجیب و غریبی میپرسین. پس آقا شما بفرمایید استنتاق کنید، بنده مرخص میشم. قاضی در جایی که احترام مقامش حفظ نشه نباید بمونه. خواهش میکنم بفرمایید، من برای روشن شدن ذهن جناب عالی. کسی زنی اومده اونجا؟ خدای جونم، من دست من فرار میکنم. بنارم برسید. الان ریشه تو میسید. الان بیاد اینجا من دادم برسید. قربونت برم مشقاسم، قربونت برم. منو یه جایی قایم کن مشقاسم، قربونت برم مشقاسم. آقا این چه افتضاحیه را انداختی؟ نداریم نداریم مردیدم مانه میدستم. چه بازیه در آوردی؟ پدرشو در میارم میتوشم. مردمون از زیر پاش بردار داخل. بدبختت کنن. خانم عزیز تشکر، خواهش میکنم نگیرینش. خانم خواهش میکنم، ساکت باشید. عزیز خانم بگیم ببینم چی شده. ساکت باشید خانم. آروم باشید، اشوار من یه اشوار شما. خانم یا مرتضا علی خودت به دادم برس، الان میکشم. خانم عزیز سلطنه، آب روح ایتیگت یک خانواده اشرافی کی به تو گفتن مردم رابط
رابطه داره؟ از خود خفه شدهش بپرسین، از خود هیله چه چه روی؟ خانم عزیز زدنه، ممکنه به من بگین این قضیه رابطه دوست علی رو با یه زن جبور کی به شما گفته؟ هر کی گفته درست گفته، حقیقته، بی چشمه، بی حیا. یک ساله میگه من خستم، من مریضم، من کفتم، من ماشرم، زهرمارم. اون وقت رفته با زن شیرعلی قصاب رو آمده چی؟ شیرعلی ای وای، نشدوه من که نمیتونم باور کنم. ببینم ببینم دوست داری خود بیگیرت با زن شیرعلی رفته سان فرانسیسکو؟ ایوالله بابا، ایوالله عزیز خانم، بس دیگه سامانشو میبارید این راست رسید. من اگه جای شما بودم برای عضوش یه ساعت جایزه میخریدم. خانم مومنت، چرا کارت تو به من حواله میدی؟ به گردن من؟ شوهر نرخرت با زن شیرعلی رفته سان فرانسیسکو، تو رو من کارت میکشی؟ برم کن آقا، به ما چه؟ خودت میدونی ها، کارد آشپزخونه و سنباله دوستاری خره. آهای شیرعلی، دستم به دامنه هست و لایق اسم این مردی که رو نیارین. بابا جون من در خطره. میشه وقتی رفتی بقل سرش جون در خطر نبود؟ خلاص کنید خانم، فقط شما به من بگید چه کسی به شما خبر داده که این ابله با زن اون نرخر رابطه داره؟ نمیتونم بگم، نمیتونم. شما رو به روح آقای بزرگ نذاریم بیاد طرف من، من از این دمامه میترسم. بهتون گفتم نمیتونم بگم. خانم عزیز سلطنه، نمیتونم. آقای احترام با آبروی یک خانواده بزرگ، نمیتونم بگم، نمیتونم. شما خواهش میکنم، آخوش خانم عزیز سلطنه، آی کاش مرد شیرت ببره با اون ناموسه. میخوام 7 سال سیاه شوهر نداشته باشم. همین فردا میرم میشنم از سیر تا پیاز واسه شیرعلی تعریف میکنم، ببینم دیگه شوهری میمونه که به من نارا بزنه. نه خانم، نه این کارو نکنید، جون خودتون به خطر میفته. این شیرعلی، این یارو، اگه میبینین تا آخر کار از کار زنش سر در نمیاره، دلیلش اینه که کسی جرأت نداره بره بهش بگه. همین قاسم نوکر خودمون پارسال فقط یه کلمه بهش گفت شیرعلی جلوی زنته بگیر، اون وقت یک هفته تموم کار و کاسبیشو ول کرد، ساتور به دست اومد پشت در خونه ما گرفت نشست. مگه نه قاسم؟ باشه اینجا الان خودش برای شما تعریف میکنه. شما حواس داشته برو جان، برو. نرو باش قاسم جون من، نرو. آروم باش جانم، آروم باش، خوب نیست. میخوای بریم اونجا بشیم؟ ازش دور باشی؟ تازه ما اینم بهش نگفتیم، ما گفتیم نزار زنت اینقدر از خانه بیرون بیاد، قصد بدی نداشتیم. آخه دزد آمده بود خالیشو برده بود، بهش گفتیم نزار زنت از خانه بیرون بره تا دزد نیاد، که این خدا نشناس به این سوی چراغ، نه نه با آن یکی سوی چراغ قسم، از زیر بازارچه تا در خانه ساتور به دست دنبال ما آمد. خدا خیرش بده آقا رو، خدا حفظشان کنه. به اندازه 10-20 روز تفنگ به دست هوای ما رو داشت. قش کرد بابا، قش کرد، افتاد دوره که نمش قاسم، اون بدبخت قش کرد. خانم جون، اگه من، خدا شاهد، اگه من به چشم خودم هم ببینم که این دوستالی خاک برسر واقعا داره یه خاکی دوستر خودش میکنه، باور نمی کنم که نمی کنم. این بیچاره یه بدوقت جون نداره نفس بکشه. ببینم چی رفتی؟ حالا دیگه دوستالی پیر و چلاخ شده، حالا دیگه نمیتونه نفس بکشه. هم خودت بگو چطور ممکنه؟ چطور؟ تو خودت اگه خیلی نفس داشتی زنه دون بلا سرت نمی آورد. من که گی از خود راستی مبادا دیگه حرف زن من به دهنت بیادا. عیبی نداره داداش، عیبی نداره.
زمین. شیر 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 علی خانداداش شیر علی آقای شیر علی همین چند دقیقه قبل ذکر خیر شما ببخشین آقا ما یه دفعه سلام کردیم ما تو خونه خوابیده بودیم که عیالمون گفت شیر علی انگار صداد میزنن یا فکری شدیم گفتیم نکنه باز منزل آقا دوست اومده باشه آخه اون دفعه دوست رو همون جا گرفتیم ما امشب خیلی منتظر شما بودیم تشریف نیوردین روزه سایه شما از سل ما کم نشه آقا رفته بودیم شب دلازم خب زیارت قبول نرفته بودیم زیارت رفته بودیم حساب کتابمونو با این کلسکل گوسفندی صاف و صوف بکنی دول از جون شما باز ببخشینا بی پدر یک گوسفند ناخوش به ما انداخته بود انشالله پولتو که گرفتی اختیال دارین آقا البته اولش نونو میکرد بالاشه همون گوسفند مرده دوتا این ولن ولش دادیم و تازه پولشو که گرفتیم هیچی پول کلایه لاهمونم گرفتیم حالا چه مرضی داشت شیر علی؟ نمیدونیم آقا مثل اینکه مریض بود دول از جون شما نفسش باد کرده بود آقای شیر علی بله؟ به هر حال خیلی ممنونم که همیشه به فکر ما هستیم شیر علی مرحمت آقا با همه آقایون زیاد خدافظ رفتش شکر خدا که بو نبرده بود یعنی ما اولش خیلی ترسیدیم آدم خفه شو شما هم خواهش میکنم تشریف ببرید منزل استراحت کنین تا فردا بفرمایید پاشو بریم پاشو بریم خونه دوست داری کجا من یک کلمه به شیرعلی حرف نزدم که خودم تکلیفتو معلوم کنم اما امشب کاری ندارم یالا گروه مرگزی بر بخواب من زیر ساتور شیرعلی میرم اما با تو بر نمیگردم توی اون رخت خواب امشب بذارین دوست علی پیش ما بخوابه تا فردا صبح صحبت کنیم ماما ماما قمر قمر کجایی؟ این دختره زندونیش کنید ماما بالاخره نه بابا دوست علی رو بریدی ای این حرفا چیه میزنی؟ بالا چیکار میکنی؟ نیفتی دختر وقتی ننش با کار دنبال من کرده بود این دختره میگم ممم ببر ماشاءالله دختر ماشاءالله بگو ببینم تو اگه اشوارت بد اخلاقی کنه میبری یا نه؟ البته که میبرم از تای تا؟ از تایی تا خجالت هم خوب چیزیه حیا هم خوب چیزیه حرف بزنی تو دهن بچه که فردا به گوش خواستگاراش برسه ای خدا دلم میخواست اصلا فامیل نداشتم آخه شما ها قوم خیشین یا خار مغیلان مامد اگه بریدن بده شما چرا داشتین اون بدبخت مادر مرده رو میبریدین راست میگه اگه دیر جنبیده بود که حالا دوست علی خان خاجه بود که یاد جده حالا گفتنی شست کنسه اصلا به تو چه مربوطه مگه اختیار شوهر من دست توه مگه تو داروغه شهری اصلا به من چه مرده شورون دوست علی رو ببره با عضو شریفش بسه دیگه از دولا فقط یه نصیحت بهتون میکنم عیف از کار داشت پس خونه دفعه دیگه بری باریدن سنبال شوارتون از این قلم تراش استفاده کنی والا بشتر خونیه من حیف از من که با این اراذل اوباش حرف میزنم پاشو قمر پاشو بریم پاشو بریم حالا به حرف من رسیدی ای بابا اگه امشب مهمونی داده بودی ساز و آواز و عرق خوری این سینه زنا تیکه تیکمو میکردن حقشو کف دستش میذارم رفته اوباش محل و ورده در خونه من سینه بزنن خیال میکنه من از اون سیر داردستش میترسم هنوز منو نشناخته شما دوتا چرا با هم سر جنگ دارید؟ خب دیگه با هم تخت نرد بازی نکنیم که دعواتون بشه هرچی باشه اون دیگه پیر شده بزرگ خانواده است فردا یه نوک پا برو پیشش صورت همدیگر رو ماچ کنیم من برم
من پاشم برم در خونه اون؟ نه اینکه دل خوشی هم ازش دارم، پاشم برم ازش معذرت هم بخوام، اونم من. الهی من پیش مرگت بشم، بیا و به خاطر من گذشت کن، دنبالشو نگیر. من بیچاره موندم این وسط، نمیدونم چی کار باید بکنم. یه خوردم به فکر من باش، تو شوهر منی، اونم برادر منه. خیال کن من کنیزت هستم و در راه خدا میخوای آزادم کنی. طوری شده که برادرم داره از منم میبره. امشب میگفت یا شوهرت یا خانوادت. به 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 به، چه مرد شریفی، به به، چه آقای بزرگواری، به به. راستی ببینم کدوم برادر این حرفو زد؟ اون سرگرده که خیال میکنه سرهنگه؟ یا اون یکی، اون قهرمان جنگ کازرون، ناپلئون عصر حاضر، مرد آهنین، مرد خدا؟ بله مرد خدام هست، امشب روزه مسلمم رو عقیل ترتیب داده بود. آفرین، به اینا میگن مرد خدا، به اینا میگن شجاع و نترس، آب رو خواهرزاداش بسته، کاری که شم تو صحرای کربلا کرد. به کی بگی آدم؟ راستی فردا نهار سبزی پلو ماهی درست کن، شیرعلی نهار بیاد خونه ما. مدتی به این شیرعلی قصاب وعده دادم دعوتش کنم خونه سبزی پلو ماهی بهش بدم. فردا صبح سعیده بفرست دنبال نوکر سرنگ بهت کمکت کنه. ای بابا، برش من ببینم چه پاد فس فس میکنی تو؟ صبح تاله داری لاس میزنی یا ماهی پاک میکنی؟ حالا به این شیرعلی کوف خورده سبزی پلو ماهی میدی بده، اما تو رو به ارواح پدرت حرف از قضیه دیشب نزن. این مرد چاقوکشه، دیوونه است، یه نفر رو میکشه خونش میفته گردنه. تا هر کس هر بلایی بخواد سر من در میاره، خانومم ازش حمایت میکنه. ببینم تو زن منی یا جاسوس مردم؟ همینقدر که به عزیز سلطنه گفتی شوهرش با زن شیرعلی رو هم ریخته بسه. آبروریزی عزیز سلطنه برای هفت پشت دوسلی خان بسه. من به عزیز سلطنه چیزی نگفتم، اما اگه میدونستم حتما میگفتم. حیف شاهکارهای خاندان عفت پنهان بمونه، اینا برگزیده اشراف هستن. نجیب زاده های این مملکت دیگه از خجالت نمیتونن سر بلند کنن. یکی از نجیب ترین نجیب زاده هاشون با زن یه قصاب رو هم ریخته. نکنه یه وقت به جرم آلوده کردن حیثیت اشراف سر به نیستش کنن. عزیزم، جونم، رحم به خودت بکن. شیرعلی طاقت شنیدن نداره. به این مرد دیوونه اگه از زنش حرفی بزنی یا اول از همه خودتو با ساتور قیمه قیمه میکنه. هیچ معلوم نیست من چی میخوام به شیرعلی بگم. اولم اگرم بخوام بگم بلدم چجوری بگم. دومن بچه نابالغم نیستم که ندونم چی کار میکنم. سومن حوصله توضیح دادنم ندارم. چهارمن زود داشت باید که زور شد دیگه. چقدر لک و لک میکنی، زود باش بابا بجم، تو هم زور شد. باشه از کابری دستم باشم. چیه سی؟ از دواخونه اومده. سلام آقای دکتر. سلام. چه؟ خبری شده؟ چه؟ نمیدونم این تحریک کدوم آدم خب... یواش ببخشید. چه؟ نمیدونم این تحریک کدوم آدم ناجنسه. میگن برادر خانم شما تو شهر شایع کرده که دواهای ما حرومه، یا میخواد شما رو اذیت کنه یا کسی اونو تحریک کرده. شما اعتنا نکنین، بریم بی معطلی دواخونه رو باز کنیم. من میترسم همین امروز تا زوده باید یه فکری بکنین آقای دکتر. این شایعات از طرف برادر خانومتونه، شما بهش یه تذکری بدین بلکه رفع رجوع بکنه، وگرنه دیگه کسی پا تو دواخونه ما نمیذاره. با من و شما هم که کار کاسبی دیگه ای نداریم. اگه بدونم که اینا تحریکات خود بی همه چیزشه، پدری ازش بسوزونم که. حالا از ما دوا نمیخرن، خب نخرن، اما این حرفا بد جوری تو گوش اهل محل رفته. به من بیچاره تهمت نامسلمونی زدن،
والا من که جرئت نمی کنم امروز دواخونه رو باز کنم آقای دکتر. خیلی خوب، حالا که اینطوره امروز رو تعطیل کنین، بلکه تا فردا تحتوش در بیارم. ولی یه چیزی بنویسین بچسبونین رو در دواخونه. چی بنویسین؟ والا نمیدونم، ولی حتما باید دهن پرکن باشه. میگم آقای دکتر شما یه چیزی بگین تا بنویسین. بنویسین به علت تغییر دکوراسیون تا اطلاع ثانوی داروخانه تعطیل است. میترسم اگه همینجوری تعطیلش کنیم خیال کنه ازش ترسیدیم یه کلک تازه ایجور کنه. بد فکری نیست، بهتره من زودتر دست به کار بشم. شما هم به برادر خانمتون بفرمایین بهتره از این تحریکا دست بردارن. حتما به برادر خانمم یه چیزی میگم. خداحافظ. یک برادر خانومی بسازم که 7 برادر دیگهش به حالش زار بزنن. شماها یه بلایی سرش آوردی، سر به نیستش کردی. من پدر همتون رو میسوزونم. والا راستش آن که ما به چشم خودمان دیدیم براتان میگیم که خیالتان راحت بشه. این آقای دوستعلی خان چشمش خیلی از شما ترسیده بود. دیشب که شما دعوا کردین رفتین منزل خودتان، ما توی همون اتاق که الان خودتان به چشم خودتان دیدیم براشان جا انداختیم. خوابید. صبح که ما چایی بردیم دیدیم جاشان هست، اما خدا آقای دوستعلی خان نیستشان. اون آدمی نبود که بی خبر جایی بره. من از کجا حرفتو باور کنم؟ شاید کشته باشینش، شاید سر دعوای ملک املاک نازش انداختین تو چا. تو میدونی کجاست؟ بگو کجاست؟ بگو درست بگو. والا آقا ماشین گرفتن در به در همه جا دنبالشان میگردن. آره جون خودت، ارباب از ترس من رفته قایم شده. به اربابت بگو شوهر من دیشب به زور اینجا نگه داشتی. بگو هر جا قایمش کردی باید همین امروز بیاری تحویل من بدی، وگرنه میرم کمیسری شکایت، میرم اداره تامینات، میرم جلو ماشین وزیر عدلیه میگیرم. عزیز خانم، عزیز خانم، عیر باشه خانم عزیز سلطنه. چی جانم؟ اتفاقی افتاده؟ شوهر بیچارم دیشب تا حالا گم شده. گم شده؟ دوست علی خان؟ آدم به این بزرگی چطوری گم شده؟ میدونم اینا یه جایی قایمش کردن، میدونم. ناراحت نباشین طفل معصوم دوست علی خان. حالا بفرمی یه چایی میل کنیم. نه زودتر برم تو بلی سرش نهی بردن بلکه آخه به این آسونی که شما نمیتونین پیداش کنین. اما ناراحت نباشین، من روی ارادتی که به شما دارم و همینطور به دوست علی خان کاری میکنم که بلکه زودتر پیداش کنیم. خانم من این قوم و خیشای بدجنسمونو بهتر از شما میشناسم. هنوز پاک نشده این ماهی؟ اینا از اول زندگیتون چشم نداشتن سعادت شما و دوست علی خانو ببینن. بفرمید، خواهش میکنم، بفرمید. میخوان اون قوم خیش لکاتشون اون بیوه زنه فرخ لقا رو دوباره بریشه دوست علی خان ببینه. آخه قبل از شما اون قرار بود زن دوست علی بشه. بی شرفا، این فرخ لقا خانمشون دیگه باید بره زن اسرائیل بشه، بلایی به سرشون بیارم. من میدونم که این رئیس نظمیه با مرحوم پدرتون دوست بودن. دی؟ اگه شما رو نشناخت خجالت نکشین، آشنایی بدین. خانم عزیز سلطنه، اگه از من میشنوین بهش بگین که حتی به زنده بودن شوهرتون شک دارم. تا پای زور در میون نباشه محال اینا به حرف بیان که دوست علی بیچاره رو کجا قایم کردن. محال. آقا و دوست علی چند سال بود سر یه ملکی با هم اختلاف داشتن، یادتون هست؟ خب پس معطل چی هستین؟ دیگه بهتر، اصلا بگین دوست علی خانو کشتن، بگین جنازه‌شو زیر اون آلاچیق نسترن چار کردن. چرا زیر نسترن؟ این آقای ناپلئون حاضر حتی جونشو فدای نسترن قشنگش بکنه. بی عاطفه، یه بوته گل از بچه خودشم بیشتر دوست داره. اون وقت توقع دارین سر یه ملک به شوهر شما رحم کنه؟ وقتی مامورین به هوای جسد دوست علی بیان پای نسترنو بیل بزنن، آقای ناپلئون به حرف میاد. اون وقت میگه دوست علی خان بیچاره رو کجا قایمش کردم. میترسم حرفمو باور نکنن. چرا؟ آخه پای نسترن صافه، چمنه. برای چال کردن آدمی به قد و قواره دوست علی باید قبر چیزی کنده باشن یا نه؟ شما نگران این چیزا نباشین. پای من
شما فقط نذارین وقت تلف بشه. هر چی بیشتر وقتو از دست بدین، بیشتر به اونا فرصت میدین که تو گوش دوست علی خان بخونن و با زندگی شما و با سرنوشت دخترتون بازی کنن. اگه از من میشنوین بی معطلی باشین برین نظمیه. بلایی سرشون بیارم که تو قصه ها بنویسن. اول به حساب خود آقا باید برسم، بعد دونه دونه تا نوبت برس به اون شاسته قراته مومن مومن. خیال کردم. به سلامت. گفتیم بگم آقای کی؟ آقای سلطانپور. سرهنگه. تو نظمیه که وارد شدین دست راست بپرسین اداره تامینات شعبه جنایی. باشه باشه. سعید، سعید، از قند و شکر ساخته ام جوجه خروس. بابا جان یکی یه گل خروس، ماما جان یکی یه گل خروس، آقایان یکی یه گل خروس. چه خروسی چه قشنگ است و ملوس، بابا جان یکی یه پول خروس، آیان یکی یه پول خروس، ماما جان یکی یه پول خروس. وقتی نهار حاضر شد یه قابلمه سبزی پلو با ماهی ببر قصابی شیرعلی، بگو برای آقام کار واجبی پیش اومده، ایشالله یه روز دیگه تشریف بیاریم. باشه آقا جون. حس میکردم آقا جان دلش برای تخت بازی با دایی جان تنگ شده. این روزنه امیدی بود برای تمام شدن جنگی که کم کم داشت ابدی به نظر میامد. اما آرامش غیر طبیعی آقا جان که مردی کینه‌جو بود منو نگران میکرد. دایی جان ناپلئون در اوج پیروزی بود و آقا جان از او شکست‌های سختی خورده بود. شک نداشتم که آرامش او نشانه انتقام سختی بود که می‌خواست از دایی جان بگیره. در این میان بی‌نوا من و طفلک لیلی که روز به روز از هم دورتر می‌شدیم. دستتون درد نکن از این شمه از دوست علی خان خبری نشد. والا بابام جان دروغ چرا، این بند خدا پنداری دود شده رفته هوا. مشقاسم باید کاری بکنیم دوست علی خان زودتر پیدا بشه. بیا با هم همدست بشیم بلکه این قضیه زودتر تموم بشه. میدانیم که شما میخوای این قال بخوابه، اما آقا دستور دادن هیچ کس نباید بفهمه که زن شیرانی با آقای دوست علی خان سر و سر دارن و عزیز خانم وقتی فهمیده میخواست ناموزشانو با خانمشو نگو دیگه. اینو گفتیم که شما به کسی چیزی نگی. خاطر جمع باش. اما مش خواست من یه خبر بدی دارم. جمع را چند کن نظرت قبول چند جمع درشم جمع درشم توبا خیلی گشتم دنبالت که بهت بگم نبودی. خانم عزیز سلطنه رفته اداره تامینات شکایت کنه. خیال میکنه دوست علی خان تو خونه دایی جون همه با هم وای بابام هی حالا لابد کار به مفتش و آژان کشی میکشه. بیا باید باقا خبر بدیم بلکه زودتر یه فکری بکنن. بیا برو معلوم برمیگردم. برو تو. ای بابا غم چی رو میخوری؟ مگه ما آدم نبودیم که 30 سال آزگار رو هوا سر کردیم؟ خدایا اول منو ببخش که پولی شما از کیف مامانم رسید. خدایا یه کاری بکن که دعوا بین آقا جون و دایی جون تموم بشه تا من با لیلی عروسی کنم. خدایا کاری کن که پای مفتش به خونه دایی جون نرسه. خدایا دوست علی خانو پیداش بکن. آمین.